چیزی شده؟ مگه باید چیزی شده باشه؟ 2 روز خبر ندارم ازت. دلم تنگ شده برات. قربونم دلت برم من. تو که دلت خیلی دریایی، تو ساحل گیر افتادم، نگو که سهل سازیه. حسال عشقای بچگی پیچیده توی دلم، با تو هوای بازیه. یه نوع جنگل و پا برن گشتم، دنبال چی بشه پیدات کنم، رویاییه. انگار از یه جای دیگه اومدی، دنیای تو خودش دنیاییه. لالایی بخون برام، تو قصه بگی آروم شبام، هرچی که بگی عشقت کشیده من از پس تو که بر نمیاد. لالایی بخون برام، تو قصه بگی آروم شبام، هرچی که بگی عشقت کشیده من از پس تو که بر نمیاد. یک بار پیش خودت فکر کردی اگه اون روز من زدمت شاید دوچار جنون شده باشم، وگرنه من کی تا حالا رو تو دست بلند کرده بودم؟ من عاشق امیرعلی بودم. تو هم عاشق امیرعلی نیستی؟ دیگه عاشقت نیستم. یعنی چی؟ زنا تا لحظه آخر میجنگن، ولی وقتی یه چیزی براشون تموم میشه دیگه تموم شد. چه چیزا که تو مدت ندید؟ عشق، دوری، طلاق زوری، مرگ بچه‌مو باز ازم بپرسن ترجیح میدم برگردم همون شب همه چی رو از نو شروع کنم. تو پاشو رفتی چای بیاری، همونجا دلم برات تنگ شد، فهمیدم عاشقت شدم. نمیخوام کسی رنگ چشاتو ببینه، کاشکی دلت بمونه سر جاش. اینقدر دوست دارم عشق من، یه روز میرسه به گوش دنیا سر و صدا. ستاره بارونه و صدای خندیدنت شده شب و روزم، و هنوزم همونم و عشقمو مغلط نمیشم به چی تویی بود و نبودم. و لالایی دیگر میشناسی؟ آره مادر بچم بوده، ولی خب لیاقت همونم نداشت. این دیگه شوهر من نیست. هم یه زندگی شده، یه کلمه، یه اسم، یه حرف، یه آدم، خاتون. لالایی بخون برام، تو قصه بگی آروم شبام، هرچی که بگی عشقت کشیده من از پس تو که بر نمیام. آپتین هادی برهان.